جماعت دجالیه دروغ میبندن به علمای بزرگ. یعنی من اینا را مراجعه کردم، اینا وقتی که نسبت میدهن چون توقعش اینه که کسی مراجعه نمیکند، حالا عموم مردم حتی عموم علما مراجعه نمیکنن، میگن بله شیخ مفید رضوان الله علیه یا مرحوم سلار یا مرحوم بله علامه حلی فلان مسئله را گفته. حالا کسی که برد واقعا اونجا نگاه بکند اونا خیلی کم هستن. اینا عموما بله مقالاتی که دیگر در این مورد نوشته شده دیگران نوشتن، همونا هست که تفاله می شود و استفراغ می شود و قرط می شود و تفاله می شود، استفراغ می شود، قرط می شود. اون بزرگوارا یک چیز دیگر را فرمودن، اونها مثلا اجرای حدود را بعضشان گفتن، بعضشان مقام قضا را گفتن. اینها اون کلمات رو میرن تحریف میکنن، اون چیزی که اصلا مقصود اونها نبوده یا چیزی اونها که تصریح کردن در جاهای دیگر که این مخصوص ائمه اطهار علیهم السلام هست، اون را نسبت میدهن به این علماء بزرگ. تازه شهرت فتوایی که حجیت نداره، تازه همین شهرت فتوایی هم دروغه.